پروردگار رحمت بینید. در دوام چی میگوید؟ و من لقینی بقراب الارض خطیئتا، اگر بنده من با پوری همین زمینی که هیچ حد و کنار ندارد، اگر آنقدر گناهی کند که بالای همین زمین میپشاند، حتی تبلغ عنان السما، حتی گناهش میگه زمین پر کرد، بعد از پر کردن به سوی آسمان برآمد، وقتی اگر به جانب من بیاید، به نیت مغفرت گناه بیاید، ولا یشرک بی شیئا، با شرطی که در من شریک نآورده باشد. من برای شما درباره شرک جمعه پیشین سخن گفته بودم. بین خداوند میگوید اگر زمین با پوری زمین اگر گناه کرده باشد، گناهاش حتی که پرواز به سوی آسمان کرده باشند، آسمان اگر پوشیده باشند، لیکن در بین شرط ما پروردگار اگر شریکی در من نآورده باشد، یعنی از مزارها مدد طلب نکرده باشد، اگر اطراف شهیدها را طواف نکرده باشد، اگر پیش فالبین ها نرفته باشد، اگر پیش بینکا نرفته باشد، اگر پیش جادوگرها نرفته باشد، شرم از باور کنید. مرد مسلمان زنش در نزد خانه بینک ایستاده است، خانه جادوگر می رود، اینا شرم هستند. برای همه شما من خبر می دهم که پیغمبر خدا میگوید من اتا عرافا فصدقه بما قال، اگر کدام شما پیش عراف رفتید، عراف گفتن همون فالبین و همون جادوگر و همون بینکایی که وجود دارن، اونا که کافرن، اونا حکمش در اسلام کفر است، اونا کافر هستن. وقتی شما اگر پیش اونها می روید، پیغمبر خدا گفت فصدقه بما قال، وقتی اونا یگان چیزی میگوید، فسأله عن شیء، یک چیزی از او تو میپرسی، بعدا به تو یک جواب میگوید، پیغمبر خدا گفت اگر تو گویی که راست گفت، فقط کفر بما انزل علی محمد، تو به قرآنی که به محمد نازل شده از کافر شدی. یک تصدیق تو، یک سخن بینکه، یک سخن فالبینه، یک سخنی که اگر همون جادوگرا را شما گفتی راست گفتی، فقط کفر بما انزل علی محمد، محمد میگوید که کافر شدی تو ای امتی من به همون قرآنی که به محمد نازل شد. اینی لست بکاهن و این الکاهن والکهان والکهان فی النار، پیغمبر گفت که من کاهن نیستم، من جادوگر نیستم، من فالبین نیستم، من بینک نیستم، لیکن برای شما میگویم که کاهن ها، یعنی همون جادوگرها و بینک ها و فالبین ها، چی مرد باشند چی زن باشند،